سلام دوستان، من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما شدین خیلی خوش اومدین. برای اینکه جزو خانواده ما بشین باید اون آیکون سابسکرایب مشکی رو بزنین تا جزو خانواده ما بشین، و برای اینکه همه فیلم ها به شما نمایش داده بشه حتما باید اون زنگوله رو بزنین، وگرنه همه آموزش ها به شما نشون داده نمیشه. این نکته اول. نکته دومی که بچه ما یه قسمتی داریم تو یوتیوب ماهایی که فیلم بارگذاری میکنیم، اسمش پسته. یعنی به غیر از اون قسمتی که ویدیو هست و فیلم های بلند و شورت هست که فیلم های کوتاه، یه قسمت هم داریم اسمش پسته. ما توی این قسمت پست عکس بارگذاری میکنیم. حالا هر عکسی میتونه باشه. خب که من یه سری عکس های خانوادگیمونم اونجا بارگذاری کردم که شما دیدین، و یه سری عکس هایی که از آموزش هایی که قبلا من تو کانال گذاشتم. یعنی چی؟ یعنی من اومدم 3 سال پیش یه آموزشی دادم و خب این فیلم رفته پایین توی کانال دیگه، ممکنه شما ندیده باشیم. عکس اون آموزش رو میارم پست میکنم. خب اما بالای اون عکس می نویسم مثلا چه میدونم چطوری آستین رو مثلا وصل کنیم به کت. خب و زیرش یه لینک میذارم. اون لینک یعنی اون نوشته انگلیسی که زیرشه در اصل آدرس اون آموزش است. اگه شما روی اون لینک بزنید وارد اون آموزش میشید. آموزشی که ممکنه 2 سال پیش بارگذاری شده باشه، 3 سال پیش بارگذاری شده باشه و خیلی رفته باشه پایین، شما ندیده باشید. پس اگر پستی اومد یعنی فیلم نبود، عکس بود و یه مثلا مطلبی بود که آموزشی بود، حتما بالاش لینکش هست. یعنی نیاین کامنت بذارین که استاد حتما این آموزش رو برای ما بذارین. این آموزش قبلا گذاشته شده. الان من این آموزش رو آدرسش رو آوردم برای شما گذاشتم که بدونی این آموزش قبلا توی کانال بوده و حالا لینکش اون بالا گذاشتم و شما میتونید راحت برید ببینید. البته که اول باید قبلش لایک کنید که من انرژی بگیرم و بعد برید بزنید روی لینک بالای عکس، برید وارد آموزش بشید. آموزش امروزمون بچه ها آستین کته. قلفتی کردن چاک پیلی دم آستین کت به کمک آستری. من یه آموزش دوخت یک کت با آسترکشی توی کانال فکر می‌کنم 3 سال پیش گذاشته بودم. اگر ندیدین لینکش رو تو کپشن میذارم بریم ببینیم. ببینید اینم عکس آموزشه. اونجا به شما یاد دادم که چطور به راحت ترین و مبتدی ترین و ابتدایی ترین روش ممکن آستری رو تو قسمت ابتدایی آستین دم آستین قلفتی بکنید. چرا به صورت ابتدایی و مبتدی ترین حالت ممکن آموزش دادم؟ ببینیم وقتی یکی داره تازه خیاطی یاد میگیره، مثل دختر خودم، دختر منم الان داره خیاطی از من یاد میگیره دیگه. اگه من از روز اولی که داره خیاطی یاد میگیره بیام بهش بگم تو باید آستین کت تو چاک پیلیش رو به روش حرفه‌ای قلفتی بکنی، مطمئنا دیگه از خیاطی زده میشه. چون بالاخره یه کار سخت تر نسبت به اون روش ابتدایی و برای کسی که تازه خیاطی رو شروع کرده دوست داره زود اون کار تموم بشه، تو تن خودش ببینه لذت ببره. پس از روش های ساده تر همیشه شروع میکنم که شما بتونید یه کت بدوزید، یه دامن بدوزید، یه لباس بدوزید، تو تن خودتون ببینید، خوشتون بیاد، ناخودآگاه توی مراحل بعد خودتون میرین سراغ روش های حرفه‌ای ترش. این روشی که اینجا توی این کت میخوام بهتون آموزش بدم از اون روش خیلی حرفه‌ای تر و تمیزتره، اما در عین حال خیلی هم ساده است. ما یاد گرفتیم که روش‌های حرفه‌ای رو هم به زبان ساده به شما آموزش بدیم. این کتی که بچه‌ها من الان دارم برای دخترم میدوزم همون یقه بلیزریه که بهتون قول داده بودم، اما تیکه تیکه که جلو میرم میخوام آموزش رو تیکه تیکه کنم، یعنی یک کت کامل نکنم که بتونید تیکه های کوتاه‌تر و کوچیک‌تر رو راحت‌تر ببینید. ولی در نهایت هم همه این تیکه ها رو میذارم توی مجموعه، توی پوشه، توی پلیلیست به اسم کت پشمی که اگر خواستید که همه تیکه ها رو پشت هم ببینید هم از اونجا هم بتونید ببینید. پس امروز قلفتی کردن چاک پیلی آستین به وسیله آستری رو بهتون آموزش میدیم و بعد تیکه های دیگه آموزش کت رو توی آموزش های بعدی براتون میذارم. همین اول فیلم لایک کنید فیلمو که من انرژی بگیرم و با هم بریم سراغ آموزش امروز. خب بچه برای اینکه بتونیم قسمت چاک نماستین پالتو و کتمون رو بیایم آسترکشی کنیم و قلفتی کنیم، میدونید که ما میایم قسمت پایین آستین رو، وقتی که قسمتی رو که آستین قراره به تیکه پهلوش، قسمت تاج به تیکه پهلو وصل بشه،
ما باید یه زاپاسی بذاریم. این زاپاس بستگی به این داره که ما پایین آستین رو چقدر زاپاس گذاشتیم. اگر پایین آستینتون 3 سانت زاپاس گذاشتین، این قسمت کار رو هم باید 3 سانت زاپاس بذارید. اگر پایین کارتون 4 سانته، این قسمت کار هم باید 4 سانت باشه. چرا؟ چون این قسمت کار میخواد فارسی بر بشه، باید این دو تا زاپاس یکی باشن که یه 3 گوشه تمیز به ما بده. درست شد؟ و من چون الان پایین کارم 3 سانت زاپاس دوخت گذاشتم، این قسمت کار رو هم 3 سانت زاپاس دوخت گذاشتم. اولین کاری که میکنم بچه‌ها، میام یه دونه از این آستین رو میخوام حالا آستر کشیش رو به شما یاد بدم. میذارم کنار هم، این دو تای دیگر رو میذارم کنار. خب بچه‌ها ببینید، اولین کاری که میکنید اینه که میایم زاپاس دوخت رو توی قسمتی که تاج آستین رو داره، زاپاس دوخت رو برمیگردونیم هم از سمت قسمت چاک. ببینید اینجا قسمت چاکه، هم از سمت قسمت چاک برگردوندم. حتی زاپاس دوخت قسمت بالا رو هم ببینید به اضافه زاپاس چاک با هم برگردوندم. اتو زدم، پرس کردم، هم از قسمت پایین کار برگردوندم به سمت بالا. در اصل اینجا یه مربع مستطیل برای من ایجاد میشه. اینو حتما اتو میزنید و پرسش میکنید. میخوام این قسمت کار رو فارسی بر کنم، یعنی یه 3 گوش دوخت بزنم که بعد بتونم آستر رو بهش وصل کنم. ببینید وقتی اینو من باز میکنم، میبینید یه مستطیل مربع اینجا ایجاد میشه. متوجه اینو میارم از پشت ها میکنم، این گوشش رو میبینید قشنگ یه مثلث ایجاد میشه. خب این مثلث رو به یک سمت میخوابونم. خب وقتی به یه سمت خوابوندم، درست کنار قطر این مثلث رو، یعنی اینجا رو باید دوخت بزنید. ببینید من با خودکار میکشم، خودکار حرارتی، که شما ببینید. پس یه بار دیگه نگاه کنید. اینو آوردم باز کردم، اینجا یه مربع مستطیل بعد از اینکه اتو بزنید ایجاد میشه. اینو تا زدم به این حالت و آوردم از یک سمت خوابوندم، درست کنار قطر این مثلث رو خط میکشم، چون باید اینجا رو دوخت بزنم. خب به این حالت. اما چقدر دوخت میزنم؟ ببینید از این سمت دلای بسته دوخت میزنم، میام 1 سانتیمتر مونده به انتهای کار دیگه دوخت نمیزنم، باز میذارم. پس این یه تیکه کار رو الان دوخت میزنم. خب بچه ببینید رفتم دوخت زدم و این 1 سانت آخرش رو هم ندوختم. میبینید این 1 سانت آخر ندوختم. حالا اینو من اضافه دوختم رو میبرم. ببینید 1 سانت جا میذارم و بقیش رو میبرم به این حالت. اینو میذارم کنار و این رو ببینید برمیگردونم قشنگ به این حالت برش میگردم. اگر این قسمت کار رو هم یه دونه اینجوری برش بزنید، باعث میشه که گوشه کارتون هم زخیم خیلی نشه. یعنی این قسمت ببینید به این حالت باز میشه و گوشه کارتون خیلی زخیم نمیشه، چون مخصوصا پارچه های پشمی و پارچه های کتی که زخیمن اینجای کار ممکنه زخیم شه. ببینید چی شد؟ بهش میگم فارسی بر. به این حالت قشنگ من اومدم یک سمت کارم رو، سمت تاج آستینم رو، گوشش رو فارسی بر کردم، 1 سانت آخرش رو هم ندوختم. اینو میذارم کنار. میام سراغ این سمت چاکم، این قسمت چاک کارم. برای این قسمت کار ببینید فقط پایینش رو برگردوندم، دیگه قسمت چاکش کار ندارم. چرا؟ چون همیشه یادتون باشه که چاک توی پشت کار، یعنی چاک آستین من، همیشه باید به سمتی که تاج آستین هست بخوابه. پس این باید تا بشه دوخته بشه، این لازم نیست تا بشه، باز باید باشه دوخته شه. پس این چاکی که قسمت پایین آستینه، از پشت کار اگر نگاه کنیم به سمت اون قسمت بزرگ آستین باید بخواد. پس این دیگه لازم نیست این قسمتش برگرده. این رو فقط قسمت پایین کارش رو برمیگردونم. خب اینم باید این قسمتش رو دوخت بزنم، برمیگردونم درست از جایی که اتو زدم. باز دوباره ببینید از اینجا دوخت میزنم با فاصله 1 سانت و باز دوباره 1 سانت مونده به انتهای کار دوخت نمیزنم، میذارم اون 1 سانت آخر بمونه، یعنی اینجا رو دیگه دوخت نمیزنم. اینم دوخت بزنم بیارم. خب ببینید اینم دوخت زدم، 1 سانت آخر کار رو همینطور که میبینید دوخت نزدم. خب حالا وقتی که من بیارم اینو بذارم روی این و بخوام درز رو بدوزم، بچه‌ها ببینید این دوتا میافته کنار هم. یعنی چی؟ یعنی این قسمتی که 1 سانت آخر میبینید هم تو این دوخت نزدم هم تو این. درست اگر دستم رو بذارم زیرش میبینید که کامل میبینید
مماس میشه، یعنی توی یک نقطه کنار همدیگه قرار میگیره و من میتونم آستری رو بدوزم. حالا برای اینکه بتونم آستری رو بدوزم اول باید درز آستینم رو بدوزم. برای اینکه درز آستینتون رو بدوزید حتما این قسمت کوچیکتر آستینتون رو از پایین آستین به اندازه 2-3 میل بیارید بالاتر. چرا؟ چون ممکنه موقع دوخت یه مقدار جابجا بشه. اگر این قسمت آستین 2-3 میل بالاتر باشه قشنگتره تا اینکه از زیر این چاک بیرون بزنه. خب پس اینو یه 2-3 میل میارم بالاتر و شروع میکنم دوخت زدن. از کجا؟ از اینجا به اندازه 1 سانت تا 1 سانت و نیم از پایین بالای چاکم دوخت میزنم آستینم رو تا قسمت بالا. بعد از اینکه دوخت زدیم میایین تازه بهتون بگم چجوری آستری رو وصل کنیم. خب بچه‌ها ببینید من درز رو دوختم با اتو هم بازش کردم، اما اینجای کار رو نگاه کنید. این قسمت کار این باید به این سمت بخوابه، درز ما میخواد باز بشه. پس اینجا یه دونه چرت میدید. ببینید به این حالت یه چرت میدم فقط روی این تیکه روییا یه چرت میدم برای اینکه هم درزم بتونه باز بمونه. ببینید به این شکل. حالا دیگه هم درزم از بالا میتونه راحت به این حالت باز بمونه و این هم میتونه به این سمت بخوابه. این از درزم. حالا اینو میذارم کنار، میرم سراغ آستری کارم. آستری رو بچه ها دیگه ما نمیایم قسمت اون زاپاسی که برای چاک گذاشته بودیم رو تو آستری بذاریم. آستری دیگه بدون اون قسمته. خب یعنی من راحت میتونم از پایین تا بالا ببینیم به این شکل، دیگه این قسمت زاپاس چاک رو نداره. از پایین تا بالا آستینم رو تو آستری میدوزم، درزش رو میام تا بهتون بگم. خب بچه ها ببینید آستری رو بردم، درزش رو دوختم، آماده است که وصل بشه به این قسمت کار. حواستون باشه الان پشت آستری رو گذاشتم رو به روی پشت آستین، چون وقتی قرار دوخته بشه به این حالت قرار برگرده دیگه. حالا نکته ببینیم، من الان این دوتا قسمت آستینم جداست و خیلی راحت میرم یه آستری رو میذارم لبه کار. ببینید به این شکل میذارم لبه این کار، دوخت میزنم به این قسمت که رسیدم. کافیه این دوتا رو بیارم کنار هم دیگه بذارم، اون دوتایی که 1 سانت فاصله داشت دوخت نزده بودیم، این دوتا رو مماس میکنم ادامه دوختم. اگر دیدین براتون سخته، ببینید یه کاغذ میخوام زیرش بذارم که ببینید. اگر دیدین براتون سخته میتونید این قسمت کار رو ببینید، الان فکر کنم بهتر بتونید ببینید. ببینید این قسمت کار رو اینوری بذارم. این قسمت کار رو خیلی راحت میتونید بیارید با یه دونه نخ و سوزن 2 تا دونه بست بزنید که این دوتا از هم سوا نشن. ببینید من الان کاغذ گذاشتم زیرش که کامل دیده بشه، اینجوری ممکن بود رو پارچه دیده نشه. میبینید درست اینا تو یک نقطه‌ای به هم میرسن. من قراره از اینجا دوخت بزنم، از این نقطه رد بشم و برم. اگه میبینید که گذاشتن رو آستری براتون سخته، این نقطه اتصال رو با یه بست کوچیک به هم وصل بزنید و بعد آستری رو بذارید روش و دوخت بزنید. آستری هم که خیلی راحت ببینید به این حالت میارم میذارم روی این، با همون فاصله 1 سانت لبه آستری رو به لبه کارم دوخت میزنم. خب ببینیم بچه ها ما چی داریم. الان اومدیم آستر رو کامل وصل کردیم و این قسمت کارمون الان کاملا قلفتی شد. موقعی هم که میخواید آستری رو اتو بزنید ببینید کامل 1 سانت به این حالت 1 سانت میکشونید میاریدش روی آستین و بعد اتو میزنید، پرسش میکنید که به این شکل 1 سانت برای بادخورش جا باشه. اینم ببینید روی کار به این حالت یه چاک پیلی دارید که قلفتی شده با زدن چند تا دکمه اینجا
کارتون فوق العاده شیک میشه. قبل از اینکه آستری رو بدوزید بچه‌ها دگمه ها رو بدوزید، بعد آستری رو بدوزید. در نهایت هم ببینیم به این حالت میذارم روی هم دیگه، کار رو از خط پهلو میزون میکنم. خط پهلوش خیلی مهم، این قسمت حد فاصله آستری و کار روی کار مهمه. از اینجا دوخت میزنم میام تا بالای آستری، از اینجا دوخت میزنم میام تا بالای آستین و بعد آستری رو میکشم داخل آستین. به این ترتیب شما خیلی راحت به راحت ترین و ساده ترین شکل ممکن چاکپیلی آستینتون رو قلفتی میکنید. خیلی کار تمیز و شیکی دارید. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشین و بفرستین برای اون دوست خیاطتون که براش این کار خیلی سخت و چالش برانگیز بوده. با لایک و کامنتاتون حتما یادتون نره که ما رو حمایت کنید.